بیا بهشون بده. یکی جلو بعد دست نازش رو کاری نداره. ناز خوب نازش خوب. نازش کن. این داره این مرد نیستش که مثل این شاخ داشته چشمایی داره. کاری باید نرو نازش کن. میگه بله. خیلی به حیوانات خیلی دوست دارم و خدا هم برش میکنه تا پیش حیوانات. اون که شاخ داره قشنگه. یا گفتن که میتونی بگو بیا اینجا.